سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران قندم، جوانای محترم، نواسای قندی باباش زنده و سربلند باشین. امروز هوای تاجیکستان عزیزم بسیار آفتابروی است. کم کم شمال های گفتیم یک نوار اویدی درخت‌های پاولونیا کنیم که حاضرم 20 نویابر شده. اولیم پاولونی های ما برگوشنا نپرتفتیم. انتظار هستیم که برگوشنا بپرتویم. بعد برای گرفته با جوباجو گذاریندن پاولونی ها و یکم فکر و اندیشه کنیم. البته در اینجا ما یک 200 دانه پاولونیا من نشونده 200 دانه پاولونیا شنونده بودم یک قطار. همین 200 دانش 140 دانش با وایا رسید. 140 دانه بین اینها دو با یک خیلیش تماما افزایش نیافت. همه این پاولونی ام یگان ما کوچچ گرفته بودیم. یک برادر که در ویدیوی پیشینگی هسته خیلی آوردیم و شنوندیم. ماهای اخیرای مای بود آوردیم شنوندیم. یک بار مردم باز زنده شدن. خیلی نوارها هستن درباره دومی بعد من نوار کردم. باز این نوارهای با این تو 20 نویابر من نوار کرده و شما به سهم شما میرسونم. و بعد این وقتی برگوش ریختن با ان شاء الله با امریکا با نوار میکنم. با وقتی کنده جوباجو گذاشتن با نوار میکنم. وقتی قلمچه گرفتن ایریشه یا با نوار میکنم ان شاء الله با امریکا با سهم شما میرسونم. فقط فکت و حجت و رقم و دلیل و مهر و پیچت قطعی با شما باید ما سخن بگویم. برای که یوتیوب همین خیلی کانالی هسته که اگر یک ذره گپت خطا برود چقدر کامنتاری ها چقدر مثال معلومات ها میشنوید. باید گپ همین خیلی گپ بزنیم که ما جواب داده بتونیم. نه بلکه در این دنیا جواب داد در قیامت هم باید جواب داده بتونیم که ما با همین برادرها دروغ نگفتیم، فریب نکردیم، فن نکردیم. چی حقا ما گپ زدیم. برادران قندم برای درختی پاولونیا رو مثال سر و کار گرفتن با شما حاضر من یک چیز رو با نشان میتونم. حاضر من این چیوشا نشان میتونم. تخموشا من این گلی نوکرده اسپید نکرد گل کنیده همین خیلی تیرما آمد موند. همین خیلی گل نوکردم خیلی موند نشکوف که هم بلوها هواده هست. حاضر دیر شنوده ماهی مای شنوده بودیم. اگر بر وقتتر میشید ماهی مارت اپریل میشید ممکن من خیلی گل میکرد. همین این گلی خومکای من ای گلی وایشای گلی مثال 3 ساله 4 ساله و 3 ساله 4 ساله که برای گل آوردگی شوندگی من ای گل کردگی و ما شما را نشون میتیم. من ای آدم کوسکی همه ایده کوسکش اینجا بیار نشونته. من این کوسکی همه ای گلی همه ای کوسکی همه نگاه که چقدر اولی باش گفته بود خودش وکرد چقدر مثال چیو برومدگی من دونا چاکوی که برای پاولونیا ای همیرم پاولونیا را وای میکنم. آیا کوسکش مثال ممکن 200-300 دونا پاولونیا بگیرم. 200-300 دونا پاولونیا بگیرم. مثال کوچت پاولونیا بیارم. اینجا میدونی چقدر کوسکای قریب 300-400 دونا کوسکای کوسکی برای تخم پاولونیا. نه که با شما گفتنی هستم که همین درخت در چند جاها ما دیدم همین درخت هست که من درخت میبینه درخت M1 باید همین دیده و دونسته باید من ریشه بگیرم. من ریشه بگیرم 5 سانتی متر قش کنم. بعد در درون بیاگوموس که ما کالیفرنیا بیاگوموس که تشکیل میکنن در درون بیاگوموس ایرخ میخوانیم. شما خوش گوش اندازین در درون یگام پارونه یگام زمینه یگام پاروی کهنه گوسفند نه یگام چی نه در درون بیاگوموس من زبانم قدی جواب میتونم پرسیم با در درون بیاگوموس ایرا میشنونی او میزنی ایجا ریشه میبره ایجا پمپاچه میبره پمباگ میبره من خیلی رنگی پودینه گوره میبره ایرا گرفته با خاطر رسون میگم در درون بیاگوموس در سکانچ میشنونی. شما میفهمین یا نمیفهمین که در درون بیاگوموس که تولد شد این
وقتی که در زمین میشنونیش باید چی باید داشت؟ باید بیاگوموس باید دوجه بیاگوموس باید بریزی. 1 کیلو 2 کیلو نه. باید بسیارتر بریزی. آراراش کنی. همون درونی بیاگوموس دا وای تولید شد در درونی بیاگوموس نما کنه. وقتی که کلان شد من اینقدر کشید سال آینده دیگه باید کم در کار نوری های مینرالی و چی. یا خیلی درونی بیاگوموس نمی سبزونم. درونی نیترو آمافوس. شما رو من بیاگوموس گفته هستم شما کیم چی میگین؟ بیاگوموس وقتی پاولونیا کردنی هستی برادری قندم حتما با بیاگوموس بشنون که اینم خیلی من گارانتی بتونم ترا نمی ریشه تماش تو میشول میگیرم سکانج دم بیاگوموس قطعی باید بشنونی که من گاب زدم بتونم وقتی که تو بیاگوموس قطعی نشوندی ما قطعی تو تمام دیگه هم خریدی برای اختیار چیکار میکنی بکن دور بیاگوموس باید تولید شه دور بیاگوموس با ویا برسه برادران قندم باید در باره پاولونیومو چی قدر گاب زنیم سخن گاب زنیم کمی میکنه بسیار نوروی گذشته رو تماشا کنین و یک چیزی دیگر با شما گفتنی هستم وقتی که حضرت علی رضی الله عنه وقتی که اسب سوار میشن میبیا یک گروه آدمو میشینن میگن که بسنجیم می حضرت علی را شیر خدا را خیر قصه رو با دملها میدونن و میگن که یا شیر الله همین اسب تو چند پوچه دارد حضرت علی رضی الله عنه میخیزه میفروی اسب لیجای اسب و یک شوگیرش یا که یک مودم میتیم میگه بقاب خامشیش ته میکند خام میشود یک تا میزند دو دستی پای اسب یک تا دو تا سه تا چهار تا میگه که اسب من 4 پا دارد دو دست پیش دارد دو پای عقب دارد ما ان خیلی باید جواب بدیم فریب کردن در کار نیست مثلا ای تخمش بشنونی و وایکنی و یا که برای ریشه‌چوی مثلا دیگه نمودوش بگیری و وایکنی خیلی کردن در کار نیست فقط حجت و رقم و مهر و پیچات قطعی باید ما مثلا همین درخت‌ها رو بتیم ازبکستان میبره روان میکنن میگه نمیدونم چی گپ چی خبره چیزی که ما گفتم با همین گپم ان شاء الله با امر در این دنیا هم جواب میتم در قیامت هم جواب میتم یک چیز دیگه نفهمو هست که برادران قندم ایجابیه من همین درخت‌ها رو ببین من این درخت دیگه که چقدر بقوت بلند قریب 4-5 متر شده ایشان با مثال یکم نیم متر کمتر ایشان با کمتر بلندتر کمتر خوب من این درختش چلی گوره اینم چلی گوره بلند شده چلی گوره یکم چی نشده کلان نشده من خودم حیران که برای چی این درخت کلان نشید یا خیل شنونده یا خیل اوزوقه داده یا خیل آب دادیم در یک زمین های برای چی کلان نشید اینه با شما سوال برای چی کلان نشید البته شما میگن که семья без уродов не бывает نه که خمیشه که ما ایره برای که شما را میفهمونم که اویا ما ای همین درخت ما با شما را ما باید قلمشه بگیریم بشونم هرگز نه ما این کار نمیکنم ما این درختای بقوت قلمشه میگیریم با سری بلند با شما توصیه میتونم ایجادم جواب میتونم فردا روز قیامتم جواب میتونم برادران قندم صحبت ها باقی شما نوارهای گذشته مرا تماشا کنین اگر بسیار درباره پاولونیا گپ زدم کدومه که پاولونیا خریداری میکند ما ایو رو البته ایو رو ما قلمچه میگیرم ای ریشه‌هاشون ایو رو برای خودم میشونم این با فروش نیست نه که شما همه استاد من هست که اگر همه شما خریداری کنین ما خریداری کنین برای که باید بسیار زنگ بزنم ما گفتم که من ندارم مرا میپرسن من ندارم ما قلمچه میکنم با بهار میفروشم گفت که همون آدمی که خریدار است انیق با مرا زنگ بزنه گفت برای معصیت گفت من معصیتم نمیتونم بزرش دم جانم گفت وای کردم برای همین برادران قندم اگر شما خریداری باشین ای رفیق ماده هست خریداری باشین اگر خریداری برای استکانچیکا و ای بهار ماه مارت سر میشه و مثلا فوریه مارت اپریل سر میشه ایشونو با همیو ما صورت گرفته ریشه گرفته ایشونو با نوارو با شما میکنیم زنده و سربلند و آبرومند باشین برادران قندم